آیا در قیامت به صورت انفرادی پاداش یا عذاب میشویم و میبینیم یا به صورت دست جمعی هست؟ و دومی که آیا پوششی داریم در قیامت یا خیر؟ مثلا به سوال اول، این که بخواد مثلا فرض کنید تو جهنم افراد تو سلول انفرادی باشن، تک تک عذاب بشن، نه، فله یک جا جمعن، به هم سرزنش میکنن، اونجا دعواشون میشه. از کنم که سوره اعراف رو بخونید و سوره دیگه قرآن رو که اینا اونجا با همند و کسانی که رهبر بودن اینا رو سرزنش میکنن، میگن شما باعث شدید که ما دچار ظلم بشیم، اینا میگن شما ما رو گمراه کردید، اینا همینطور با هم دعوا میکنن. برای بله با همند. این چون که در بهشت هم نیست که هر کس خودش تک تنها باشه، نه خیر، اونم دور هم جمع میشن علی سرر متقابلین. پس فردی به این معنا که همدیگه رو نبینند و هر کس تک تنها باشه، نه خیر، نه تو بهشت نه تو جهنم اینجوری نیست. اما اینکه هر کس زندگی کاملا شخصیه، این هر کس خودشه، بله درسته، چه جهنمی ها چه بهشتی ها، هر کس زندگی خودشه. در بهشت مثل دنیا نیست که یه شرکت تعاونی درست بکنیم، خانم تو این کار انجام بده، آقا تو این کار انجام بده، بچه ها شما این کار انجام بدید، تا مثلا فرض کنید که نانی بخوریم، ابر و باد و مه و خورشید و فلک همه کار بیان تا نانی به کف آری و غفلت نخورید. تو اینجوریه. اما اونجا نه، کسی که نان میخواد اراده میکنه که نان ایجاد بشه. لهم فیها ما یشاءون، همین که اراده کرد حاضر میشه هر چی بخواد. دیگه لازم نیست که بخواد دیگران جمع بشن یک اجتماع تشکیل بدن که اون نیازهای انسان برطرف بشه. همینطور در جهنم. بنابراین از این حیث بله زندگی در آخرت فردیه. اما اینکه با هم نیستن، نخیر، اونجا هم باز از کنم که ازدواج هست، نه به معنی دنیاش، باز اونجا هم با هم بودن ها هست، لذتی که از بودن با رفقا و با همسران بهشتی، لذت های جسمانی عرض کنم ها، لذت های معنوی حالتش جداست. یکی از بهترین لذت های بهشت همین بودن با رفقا و بودن با همسران بهشتی است، در کنار غذاهای بهشتی، لباسهای بهشتی، منزلها و قصرهای بهشتی و چیزهای از این قبیل. یکی از بهترین لذت های بهشت همون دور هم بودن و با هم بودن. بسیار عالی. اللهم اجعلنا ان شاء الله با هم باشیم.